Marayşan. Sakotala. Evet. هی دوستان السلام علیکم برارا، صبح تمام شما بخیر. دیگه امروز است روز جمعه. دیگه باز بخیر رایی طرف کشتا و ای کتا چلنج است بریم زی بچه پیشنوی لاگ اگر تو خدا باشین. دیگه این دفعه چلنج کلان کست بلده امزی بچه اسلام آباد ای است که شوق کده تا بله کشتاره. دیگه این زیارت بالش دی اینالی تقریبا بله بکو انشالله میرسی. دیگه از این چی باز بخیر متا موری بله کشتا ناشته مونی از بله کشتا بخیر باز متا طرفی شیل دراز خاتو هنجر دره باز متا طرف کوتل تاموشنی. دیگه چلنج کلان ای است بریزنا که آیا اینا میتونه پیشنا دفعه خینا آمد بوکو کس پس کوتل تاشد. دیگه این دفعه کتا چلنج بریزنا واقعیش کتا چلنج بالخصوص بلده بیانجی ابصار. سلام دوستا، چطورین؟ خوبین جان؟ من این کتا چلنج بلده زیم است، بلده بچه اسلام آباد هم است. این یاردور تو خنه که چینم نموره میتونی رفته؟ بری نمیدونم گذاشته برام سین مالوش هی دوستا یعنی روبرو بوکو موفیلال است یعنی کست دنزی شاخ این طرف است خانه یاری خدا خبر کدام علاقه است پشتو نشینه دیگه طرف های شال در را باشه که طرف های گجا باشه خدا خبر. خب فیلال ما اینی جسته الله بچه خوب رایه های من دا کده بخدا و بچه اسلام آباد ماشالله شیرخ یک نعره دین. بچه اسلام آباد Marayşan. ماشالله بچه بلده بی کتا چیله اینجا این دفعه که تا دیگه با یک هست ماشالله خوب رایه تا کشتاره امروز رایه نینا باز همزو خاطر ماشالله فیت این دفعه بسیار کلو خوبه از پیشنه دفعه کده. خب دوستا یعنی بله دورایی میرسی دارو دورایی بخیره مو کبیر پسی دیگه اونا پیشه ماشالله اونا رایین
مو کبیر ماشاءالله این دفعه فیت شده نه الله الله هنالی تو دیگه خود بچه اسلام آباد نگی دیگه خب سیلاله هان سیده بچه بگو کس اگه پرسان کرد خلاله بگی ما بچه کویچه ایم دیگه سیلاله اگه گفت چرا بگی ما بله کشتام رفتم سیلاله ها ماشاءالله بگی ماشاءالله این دفعه فیتی تو الله الله ها نه الله دیگه ماشاءالله کبیر کسته هر رقم است این دفعه خوب مایه دارم موزی صحیح کم سیلو است لیکن خوبه دیگه موزی هم تو مایده مایده رایی اینی طرف اون که میگردین اینی کسته همین چی است یاری خدا خبر کدام علاقه است من نام ازیرم خبر ندارم صحیح دیگه بوری میته کشتا کم منده تا بله کشتار خود برسنی ناشته کنی بچه گوش ناشتن بچه ها دراز منده یکرده بله ये नहीं दोस्ता टमाटर कटना वाले तुखम دیگه این شیشته بله کشتا کسته بخیر اینج ناشته مونی نازینش ناشته کده بس پیش موری ماشاءالله بچه اسلام آباد کسته تا کشتا رمانده اون چارشاخ اونو چارشاخ دیگه کبیر الله همین جمده چطوره مزه میده؟ الله الله خوب مزه میده نه؟ الله الله مثلا نال تو پخته کوی شده دیگه الله دیگه کس تو خود پر کم حساب نکنی خو سیلاله نوگو کس که دا کو گفت مقابله بس دبل کو قچی دیگه سیلاله چرا که توی نال پخته کوی سیلاله दोस्ता इना याल तरह चोब कट करना इस तरह लागूरा मुश्रा चोब कटनी है सर इच्छी ज़्यादा दिसताई है شاي دیگه ओह نمیزنه خوبه सलाम दुआ नमनी का दोस्ता ها का दोस्ता सलाम दुआ ननी बाल खुशियल को ساكو طالع لا جایش ما خالی تازه چای کس چای چیز تخم را جور کردی این نال شروع کرده ماشاءالله بچه اسلام آباد ات بد حمله کرده نه ات بد حمله کرده والا ایډیا د بلې پاکستان کس می حمله کنه ولا مت حمله کرده باین دیگه نان بخوریم वो बच्चा इस तरफ भाई ना ना रास्ता नहीं रहा हमी तरफ बाश वो तरफ हम रहा है इस तरफ हम रहा है तो बार एक दफा तो खुंदी और मैं इसी तरफ वाइश हूँ हम तो तरफ हम तो मैदा मैदा पाएं कभी हाँ خير ايش موري اه ما مو تمام مش
بچه اسلام آمد میدان سیالو شدم پریشان. شاباش کبیرالله رسیل کو دا گوجام دا اینجا سیل تو چند کوی طرفم ده. آها کو رفته کبیر چیز مخری مالتا مخنوم مزه میده؟ آن چی قصد؟ دیگه برارا جایش مو خالی انده یعنی از بله کشتای طرفی شیله دراز خاتو ماشاءالله بچه ها فیلال تایتا لا کویی شده. آها چند کوره تیر کده آماده اینا لو طرف شیله دراز خاتو یعنی شیله دراز خاتوه اینا لینیر موری بازو طرف انجیر در مایه بازازونچ بله کوتل بخیر دیگه این بچه ها اینجاست. او بچه ها کجا هستین؟ کبیر تو دا کجایی؟ او تیری یعنی برارا شیلی دراز خاتویه کنیر پورا تاشد نی دیگه تاتاره ور بدله اونزو بلبلایش تا بله سر شمونو چی بلبله خو بچه ها رسید ماشاءالله شیله دراز خاتون خلاص شد. یک گانه مست بلده کبیر شدن از او طرف انجیر دره یال چطور بستیم نه ها چطور برادر مست شدن و یک نعره دین بلده بچه اسلام آباد لا لا ايوه هاتيشا كمان دراسة كين كنت مرة يختفى صغير كل يختار صدي شو شفتي؟ ها؟ ما شفتي؟
یعنی بچه انجیر داره هنا الاسقاس نزيب على مشني طرف كوتل چیز رو خوب خب دوستا تیمای 7 بجه شام هستم و رسیده بخیر نه پای برمه دیگه ماشاءالله بچه که تایت رفتن آمادن خواه و خواه منده کدر کم و بیش کم یا زیاد منده شدن دیگه بسیار ماشاءالله کستا بس کبیره بچه اسلام آباد را باید ایوارد بدن واقعی شی دولنه دفیق رفته آمدن ایر باید ایوارد بدین شما ایوارد چی بدلیش کستا منی کامنتس گل چی دل رایی کن چند دانه دل رایی کنه؟ 4 دانه دل رایی کنیم برایش اوکی خدا حافظ شما امید کنم که ویدیو خوش شما آمده باشه باز انشالله دیگه ویدیو تا دیگه ویدیو را خدا حافظ